Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear all students to the next lecture of uh, database management system. In previous lecture we have already studied that what is SQL command and how many types of SQL command have. Only we study the first one, DDL, which commands are we use in DDL, okay, just like create, alter, rename, drop, truncate, and etc. Okay, we have already finished that one. In case of any questions, don't be hesitate. And today we are going to study the second type of SQL command, which is called let me write as well, which is called DML. Okay, درس بعدی ما است که نمی درس امروزی ما است دیمل چی است که تا باشه خود دیمل به خاطر چی استفاده میشه. Actually it stands for data manipulation language. Data manipulation language. So what do you mean by data manipulation language? چی معنا میته data manipulation language? DDL was او دیل میکرد امروی استرکچر تیبل و دیتابیس امروی دیل میکرد، اما درتون باشد که در DML در باره استرکچر چیزا بس نمیشه. صحیح است؟ ای تنها دیل okay, it is only we use to deal with data. تنها قطع چی؟ قطع دیتا دیل میکنه. صحیح است؟ یک دیتا چه قسمی باید اینزرت شود، چه قسمی باید اپدیت شود، چه قسمی باید دلیت شود. صحیح است؟ همازی خاطر not with the structure of database. یعنی این قسمی نمیشه که مثلا یک دیتابیس یک تیبلش تو چی میکنی رینیم میکنی یا یک کالمش رینیم میکنی. صحیح است؟ و یا سایزش چینج میکنی یا دیتا تایپش چینج میکنی یا سایز دیتا تایپش چینج میکنی و تمامش در DDL میشه. صحیح است؟ همزو خاطر رو استراکچر میگه و یکی است به خاطر و این همچنان به خاطر مودیفیکیشن میگیم. خب it and also we use for modification چی مانا؟ modifications. So what do you mean by modifications? Remember modification چی را میگه؟ تو میخوای مثلا یک ریکارد است که یک کس غلط کردک، تنخواه از او 5000 رسک او 500 تایپ کردک، امیر تو چی میکنی؟ مودیفیکیشن میکنی، مودیفای میکنی، چینجش میکنی با چی؟ با 5000. یا یک کس نام سپیل غلط نشته کرده میباشه، مثلا خالد است، خالد با دبل ای نشته کرده، تو میخوای کنمو با آی نشته شوه، اینمی مودیفیکیشن چینجز ده چی میشه؟ ده DML میشه. از این خاطری را منیپولیت میگه. صحیح است؟ منیپولیشن لنگویج میگه. خب ده اینجا کدام کماندا یوز میشه داتون باشه. خب دایی سه کماند عمده بسیار مهم یوز میشه که یکیش به نام insert است و the second one is update and the third one is delete. Okay, delete. So what is insert به خاطر چی استفاده میشه؟ ما میخوایم که یک ریکارد در چی اد کنم در SQL. صحیح است؟ یک در دیتابیس خود در تیبل خود چی کنیم؟ یک ریکارد اد میکنیم. باز دور توسط چی اد کرده میتونیم؟ توسط insert کماند insert اد کرده میتونیم. کماند insert در چی است؟ در DML است. درتون باشه. صحیح است؟ خب insert با خاطر چی استفاده میکنیم؟ we use for adding records. میخوایم دوی چی کنم؟ یک ریکارد اد کنم. در چی؟ در تیبل اد کنم. بعد چه قسمی ده اینجا میریم. خب SSMS SQL Server Management Studio خود اوپن میکنیم. connect و از اینجا نیو کیوری خب بای دیفالت این از اینجا مای ماستر انتخاب است. از اینجا چی انتخاب کنیم؟ نمی مای یونیورسیتی را که می تیبل کریت کرده بودیم، یعنی به یوز برش میگم چی انتخاب کنم؟ مای یونیورسیتی و ایره چی که اکزیکیوت کو یک لاین است که از خاطر
او پرت اکزیکیوت میشه. اینجا آمد پرت. صحیح است. در داخل از کدام تیبل است که ما یک بار سلکت میکنیم. select direct from چی my salary. در داخل از یک تیبل است به نام my salary. سعی کنید کدام فیلد است که اینجا است که نبود. صحیح شد. اینجا سعی کنید اینمی تیبل به نام my salary است. خب در اینجا ما میایم یک ریکورد ما میخوایم که در اینجا چی کنم اد کنم. سعی کنید ایزی سی است که نیمش خان است که سالریش اینقدر است. تو میگی در اینجا برش میگی. خب در اینجا برش میگیم چه قسمی. خب insert into یعنی درج شود چی نام تایپ تا تایپ نام تیبل تا تایپ میکنی. insert into salary دو کدام فیلد است که مورد نشته میکنی. مثلا ID است دیگه خودش برات میاره. خب name است دیگه چی است salary است و دیگه overtime است. پس تو سبان کو چی چیز نال میخوای دینامیج چی ما یک ریکورد ات میکنم. باز نشته میکنی values کدامی که عدد است کور در کوتیشن سنگل کوتیشن نشته نمیکنی. مثلا ID ازی است 12 کاما نامی چی است کور در کوتیشن نشته میکنیم. این قسمی سنگل کوتیشن مثلا نام ازی است امجد خان. صحیح شد. ایره بند کردیم باز کاما دیگه در سالری 2500 روپیه است که میگم. اوورتایمش مثلا است 500 روپیه. پس قوس بند کو و یک کاما را سیمی کلم میتیم و از اینجا بگیر اگزیکیوت بگو. اینالی چی شد یک رو افکتد شد. پس نالی یک بار شو کنمو ریکورد آماده کنی. یعنی اینجا آماده. صحیح شد. اگه تو میخوای که مثلا چندین دانه اینم قسمی رن شود اینه میره کپی کو اینجا بیا این اینسرت گفتم 2 3 4 5 این شکل هم قسمی. مثلا آیدی از است ده مثلا نام زی است مثلا به نام فواد خان است و تنخواه ازی است مثلا 15 است و فتایمش اینا مقدر است. صحیح شد. این دیگه مثلا نامش است جواد است. این دیگه تنخواهش است مثلا 8000 است و فتایمش اینا مقدر است. دیگه چی است این تنها میگم خان است. این میره اجمل خان دادم و این دیگه بخی از خان پاک میکنم. این دیگه به نام طاهر میتونم. صحیح شد. سکو اینا میره میتونی کلش اکزیکیوت کنیم و یکی میتونی اکزیکیوت کنی. بین میاله باید کلش اینا می ریکوردا باید دیشارت باشه. از اینجا بر چی بگو رن کو اینا کلش آماده. صحیح شد. امجد خون بخاطر از دو پیر آمده که یک پیر پیش رو چی کرده بودیم اکزیکیوت کرده بودیم. خب اینی بود اینسرت بود دارتون باشه این اینسرت بود. خب اپدیت نال بخاطر چی استفاده میشه. میم سر اپدیت بخاطر چی استفاده میشه. یک لحظه خوب بیار. یا بعض اوقات مثلا اینجا چندین کالم است که قسم 10 کالم است. در 10 کالم تو مثلا میخوای کنمو بعض ریکوایرمنت امو تیبل کاست تنون امور تایپ کنی. مثلا تو میگی یک نفر اوورتایم نداره یا سالریم نداره. صحیح است. یعنی چیزا رو تو نمیخوای که تایپ کنی. صحیح است. این شکل بخاطر از باز این شکل اینسرت اینتو ام نام تیبل تا نشته میکنی. مثلا کدام یک آیدی رو بگو نشته میکنم دیگه بگو آیدی و امرای سالری بس ایره پس بند کو از اینجا والیوز بده. پس اونم آیدی است که مثلا برازی میتی 50 است و سالریش است که مثلا 1600 روپیه. پس قوس بند کو ایره چی کو ایره ترمینیت کو که ترمینیت کو بین میره سایل میکنیم کامادک یعنی آیدی نمبر 50 و از اینجا بیا سلکت سرک فرام چی مای سالری رو انتخاب میکنیم و دیگهش نل میاد. خب یک چیز دارتون باشه دیگهش نل میاد چرا که ایره موش کدام چیز تایپ نکردیم. تو میخوایی که نه بگو نام باشه امرای سالری آیدی باشه امرای نیم باشه بس سالری اوورتایم تایپ نمیکنم و چی میاد نل برک میاد. سکو اینسرت اینتو مای سالری انتخاب کردیم. مثلا بگو آیدی باشه امرای چی امرای نیم باشه. از اینجا والیوز درج کو چی را مثلا آیدی ازی است 55 و نام ازی است مثلا خان محمد. پس ایره بند کردم و ایره اکزیکیوت کو. پس اکزیکیوت کو اینمی ریکورد. خب با ما میگه اینجا چیز ایرار است. اینجا چی ایرار است مای سالری اینجا غلط است کنه. اینی تیبل مای از اینجا بیا سالری یس سالری
باز اینجا پس اینجا یک سینگل کوتیشن ایره پس بند کو بس سینگل کوتیشن بس ایره اگزیکیوت بکن صحیح شد یک رو درس شد تو نال سایت کو نام اومد و دیگهش نل آمد صحیح شد خب ای بود insert how to insert the data خب دیگهش هستک درس بعدیش هستک کماند بعدیش هستک دیگهش هستک مثلا خب دیگهش هستک اپدیت به خاطر چی یوز میشه سعی کنین ما میخوایم که یک تغییرات بیارم در چی تو بگی بیادر نام ازی سپیل سکو امجد خان ای دبل ام آمده کنه تو میگی قسمی باید نشته نشود ام جی ای دی نشته شود صحیح است باز به خاطر از دی اپدیت نشته میکنیم سو اپدیت چه قسمی تعریف کرده میتونیم داتون باشه when we whenever we want to modifying the data based on our condition and based on our information سیکو وقتی که میفهمیم یک تغییرات بیاریم چی نظر به کندیشن سیل میکنیم سه است مثلا یک نفر تنخواهش است 4000 شاید تو تنخواهش چنج شده باشه 5000 شده باشه این نمی کندیشن سیل میکنیم سه است که نمیری چی میکنیم مودیفای میکنی چنج میکنی دیگه بیس اون انفورمیشن یا یک کس برات میگه که بدر این سپیلش نامش غلط است این تک نام بده یعنی بس بخاطر از چی استفاده میشه اپدیت یوز میشه اپدیت این شکل سینتکسش مثل چی وری است مثل اینسرت وری است در یک چیز اضافه میشه ست اضافه میشه بس خب مثلا چه قسمی ست اضافه میشه از اینجا میریم چی اسکویل کماند اوپن میکنیم خب یک چیز براتون بگویم خب که از نمیاله که یک نوت براتون نشته کنم خب زمانی که یک چیز که اپدیت میکنیم اوکی میتونی که 100 ریکورد در این زمان تمامش اپدیت کنی و میتونی که یک اسپسیفیک ریکورد اپدیت کنی we can update 100 or more than 100 okay 100 or more than 100 record at one time back time kada mitone and we can also update or modify specific record at one time خب این میاره چه قسمی اپدیت میکنیم میایم امیر عملی کار میکنیم سکویر دیرست خب ما میخوایم که نمی چی اول این نام مجور شود صحیح است اینجا میگی برش ما میگم اپدیت چی را اپدیت کنه یک تیبل است به نام مای سالری صحیح است دی چی اپدیت شد بگو ست کو چی را ست کنه مثلا بگو نیم یه نمی نیم که است نیم مساوی به چی است که نمی نیم مساوی به امجد این قسم امجد خان به این قسمی بیاید باز اینجا یک چی ویر کلاس بیوز میکنی خون مایدی نمبرش نشته میکنی ویر آیدی از اکول تو چی به 12 است بس ایره چی کنی ایره اگزیکیوت کو بس 5 رو افکتد مثل که 12 دانه خود 12 دانه اینجا سعی کنین اینی کلش 12 بوده که از او خاطر 5 دانه چی شد بیاین از اینجا سعی کن که همش به نام امجد خانم 5 تا امجد خان شده یکی دیگه 3 4 5 چرا که ایدی نمبر از یا 12 بوده ما میخوایم که نمی ایدی نمبر از زی مثلا 13 است خوب ایدی نمبر از زی 13 است یا این از زی مثلا از زی سی که است نامش تنها خان نیست که از زی مثلا جاوید خان است باز ما میرم بین اینجا این شکل آپدیت کو مای سالری ست کو چی را مثلا نیم است به نام چی نیم مساوی به نام خان است صحیح است که میگم ویر آیدی is equal to
و آیدی از اکوال تو چی هستک؟ آیدیش مثلا سی هستک. خب اینی خان باید با چی چینج شود؟ خان باید بگو با یا ما خان چینج شود و از اینجا بیا ایر سلیکت کو و ایر اکزیکیوت برش بگو. بس یک رو اکزیکیوت شد. از اینجا بیا ایر اکزیکیوت برش میگم. به نام چی چینج آمدک؟ به نام یا ما خان چینج آمدک. صحیح هستک؟ ایران این شکل میتونی خوب که تمام سالری و زیر در عین زمان مثلا ما شما چینج کنیم. مثلا update my salary set مثلا سالری مساوی با چی کو؟ مساوی با 8000 کنش. بس و ایر اکزیکیوت کنه. اکزیکیوت نورو مجموع نورو بود. نورو را در عین زمان چی کدک؟ تنخواه کل گیره چی کدک؟ 8000 کدک. صحیح شد؟ از امی خاطر اپدیت از امی خاطر کماند اپدیت در این زمان میتونیم که thousands or more than 1000 records bring changes or bring modifieds at the same time or even you can bring changes on specific records at the same time. اوکی امسی خاطر ای یوز میشه. خب دیگه آپشنش هستک دیگه هستک به نام دیلیت هستک. یا مثلا اسمشون که سوال کرد خو که دینجا نال هستک تنوی نال بگو چی کنه فلفل کنه یا میشه خو به این شکل برش میگه اپدیت کو مای سالری تیبل مستک ست کو چی هستک د چی هستک یا اوور تایم تایپ میکنی یا نیم تایپ میکنی هر کدوم میشه که تایپ میکنی. مثلا نیم ما میگم مساوی با چی هستک. خو اینو میرم ما چی گرفتم میرم مثلا با یک نام دادم مثلا به نام تواب یک نام دادم. صحیح است؟ نال کندیشنش به تو ویر conditions اینمی مساوی با چی هستک؟ where name is equal to null گرفتم من از اینجا و ایر اکزیکیوت کو. بس به نال سیکو و به نام چی چینج میشه؟ اینی باید بولا نره. select static from خب نام آدک. خب چرا؟ name is equal to تواب where ID اینمی ID ازو چند هستک؟ ID is equal to چند هستک؟ 50 گرفته میشه نمیره. به نال این پیره رن کو یک رو اکزیکیوت شد. از اینجا سلیکت کو و نمونجا باید و نمود تنها سی به این شکل شما اوور تایم هم بکنید. اما قسم صحیح شد؟ اینی بود اپدیت بود. دیگه دلیت هم این شکل دینجا است. یک چیز براتون بگم که در امتحانا و اینترویو شاید زیاد از پیش ما خود کس سوال کنه که فرق بین دلیت ترانکیت و دراپ چی است. دایتون باشه ترانکیت خونده. ترانکیت تمام ریکوردها را دلیت میکنه. دراپ بسته استراکچر و آبجکت و تیبل چی پرمننت دلیت میکنه از دیتابیس. و خود دلیت چی است؟ دلیت نال تو میتونی که یک ریکورد دلیت کنی 100 ریکورد دلیت کنی دی آپشنال است. کندیشن و یوز میشه ویر برش میگه. صحیح شد؟ چه قسمی باش حال ما می دفینیشنش براتون نشته کنم. صحیح است؟ دلیت این اینجا میایی که دلیت با خاطر چی به درد میخوره. so delete we use to delete all records or specific record from the table. تمام ریکورد هم دلیت کرده میتونی در این زمان و اسپسیفیک ریکورد هم دلیت کرده میتونی در این زمان. مثلا چه قسمی خو ما اینجا میایم ما میگم با ما دلیت کنه هر چی دلیت کنه. صحیح است؟ ما میگم از تیبل مای سالری دلیت کنه. صحیح است؟ برش یک کندیشن میتونم ما میگم آیدی کسی که دست کنه رو با ما دلیت کنه. دلیت کو چی را از مای سالری ویر برش گفتم که چی باشه آیدی نمبر از اکول تو چی باشه دا باشه. بس اینو میره با ما دلیت کنه. از اینجا بیا ایره سلیکت کو و اکزیکیوت برش بکو یک روی دلیت شد. از اینجا بیا اینال چی کو ایره پوز یک بار شو کو و نمون نمبر دن نیستک دیگه. صحیح شد؟ اگه قسمی ما بگویم که دلیت مای سالری خو دلیت مای سالری بسته ریکورد از بین میبره. صحیح است؟ بسته ریکورد هایزی تیپل از بین میبره.
خود اینجا کسی که سوال داشته باشه بگین و درستان اینجا توقف میتونم. دیگه سوم میشه میخونیم DQRL استک دیتا کیوری لنگویج یا DRL دیتا ریتریول لنگویج. سه استک و آسان استک تام دو سلکت استک. اوکی این درستان اینجا توقف میتونم که باز در واتساپ تام جای نمیشه.